درود به دوستان عزیز، آرمین هستم. اومدیم با یه قسمت آموزشی خفن از این بازی خفن. داخل این آموزش قرار بهتون 3 نوع ترتیب چینی تنظیمات رو بگم، تنظیمات گرافیکی آموزش بدم که با سیستم های قوی، متوسط و ضعیف که از همه مهمتره بتونید راحت‌تر FPS خیلی بالاتری بگیرید. آموزش خود اون تنظیمات هم تا جایی که نیاز باشه بهتون میگم و یه سری نکات هم بهتون میگم که اونا رو فعال کنید که داخل بازی خیلی بهتر بتونید FPS بالاتری بگیرید. پس حمایت کنید، ساب لایک کنید. این پایینم برای تایملاین بخش بندی میذارم، بزنید بخش بندی، هر جا خواستید برید از اونجا شروع کنید بستگی به سیستمتون. و ثانیه دهم همین ویدیو براتون کارت کردم که برید و ببینید که آقا جریان از چه قراره و آموزش دیگه این بازی رو هم ببینید. پس با حمایت شما بریم برای ادامه آموزش. خب در وهله اول بخش گرافیک رو میاریم. همیشه اینو بذارید روی فول اسکرین چون کل برنامه‌های پس زمین و چیزای دیگر رو میبنده. فقط روی FPS شما تنظیم شده که داخل این بازی باشید. چیزای دیگه اگه فعال باشن ازش نمیبرن، FPS بهتری میگیرید. اگه مانیتور وایدی دارید مثل من، اولترا واید رو میتونید بذارید روی یا استاندارد یا روی فیل که روی استاندارد از همه بهتره. الان دارم سیستم های قوی رو میگم، اینا رو کار نداشته باشید. اینجا اگه سیستم شدیداً قوی دارید خب کلا بذارید آف باشه یا آنش کنید، بذاریدش روی 200 یا 180. حالا بستگی به مانیتورتون هم داره، ولی اگه مانیتور سیستم قوی دارید، مانیتور عادی دارید، بذاریدش روی 160 کافیه. هیچ فشاری هم بهتون نمیاد. ویسانس رو اگه تو خواستید آن کنید، هیچ مشکل نداره. توی این بخش سیستمی رندر اسکیل 100، تکسچر همه روی آخر، اپیک اینو بذارید روی تای همیشه. بعد اینم روی ترمینال AA که به نظر من این روی FXAA باشه خیلی بهتره. بعد آنتی الایزینگ بهتری بهتون میده. این اگر انویدیا دارید بذارید روی آن. DLSS هم اگه خواستید فعال کنید. اگه واقعا سی به بالا دارید، گرافیک های انویدیا سی به بالا، اینا دوتا مال انویدیا هن. اگه AMD داشته باشید شاید تنظیمات دیگه براتون بیاد، شاید هم کلا نیاد. اینا تا حالا زیاد کار نداریم. این کلا برای سیستم های قوی. حالا سیستم های میان رده بریم که یه مقدار بهتر میشه و جزئیات بیشتری میگیره. برای این تنظیمات هم برای سیستم های متوسط اینو بذارید روی حالت واید هم همونه، فقط فریم ریتتون رو دیگه 240 نذارید. اگه مانیتور نیم ثانیه 360 مثلا دارید مثل من یا مثلا 180 دارید، روی همون فریم ریت مانیتورتون تنظیمش کنید که هیچ فشاری بهتون نیاد. ولی یه مقدار بالا پایینش هم میتونید بکنید. اگه FPS مثلا 160 میخواید، 170 میخواید، دیگه اینجا عموما 60 جوابگو نیست، باید بالاتر بگیرید چون گرافیک بهتری دارید که طبعا میتونیم بگیم باید حتما از 2 دست به بالا اینا رو تست کنید. یعنی برید اینو بزنید، برید تو بازی 2 دست بالا که بازی کردی، سیستمتون داغ کرد، گرافیکتون داغ کرد، سی پی تون یه مقدار داغ کرد، رماتون یه مقدار بازی و رام گرفتن و بازی آوردن بالا، اون موقع FPS اصلیتون نشون میده. نه سیستم سرد برید داخل بازی با اولین FPS اوف چی چیزی شد، بعد دست دوم سوم FPS تون بیاد پایین. پس اینو حتما توجه کنید. داخل کل آموزش هم اینو گفتم. بعد برای وی ساینس اینو حتما اینجا کلا میان رده قطع میکنید. برای رندر اسکیل آخر سر اگر اینا رو انجام دادید و یه مقداری 120 بهتون نداد، 100 بهتون نداد، 90 بهتون نداد، این رندر اسکیل رو بین 90 تا 95 بذارید. یه مقداری گرافیکتون میاد پایین ولی تاثیر داره برای سیستم های میان رده. اینجا تکسچر رو برای سیستم های میان رده، ما سیستم های میان رده بازی رو میکشه ولی میخوایم FPS بهتری بگیره. میتونید تصویر بهتری هم باش بگیرید. چجور؟ افکت ها رو بیارید روی میدیوم و تکسچر رو ببرید روی های. یا افکت رو کلا اگه بدتون میاد یا مشکل ندارید بخوابونید بیاریدش روی های، از میدیوم بیاریدش. اینم همیشه بذارید روی مدیوم برای سیستم های میان رده. آنتی الایزینگ هم که اینجا میتونید آفش کنید یا FXAA بذاریدش. اگه انویدیا هم دارید اینو میان رده رو بذارید روی آن. DLSS هم اگه سیستمتون مثلا 260 سوپر، گرافیکتون نسل 12 یا 11 CPU هم دارید اینو بذارید روی آن. اگه ندارید همونجوری آف بذاریدش.
این برای سیستم های میان رده. حالا بریم سراغ اصل کار آموزشمون برای سیستم های ضعیف. خب اینجا من 2 تا چیز بهتون میگم، البته یه چیز، دو بخشه. اینجا شما باید اون بالا FPS رو نشون بده بهتون و پینگ و اونجور چیزاتون. اینجا FPS رو بذارید روی تکست یا میتونید بذاریدش روی گراف که بهتون نشون بده. حالا حالت نشون دادنش تو بازی هم نشون میده، اینجا هم نشونتون نمیده. و این پینگتون و اینپوت و آوتپوتتون که بستگی به نتتون داره و ما ایرانی همیشه مشکل داریم، بذارید روی تکست. دیگه روی تکست داخل بازی نشونتون میده. میتونید هم بذاریدش روی گراف، ولی خب تکست از همه بهتره. حالا FPS رو بعضی وقت اگه حال کردید بذارید روی گراف. این از این. خب اینو فول اسکرین میذارید، این هیچ. اینجا فریم ریتتون شما باید اینجا 60 بگیرید. اگر 60 نگرفتید که دیگه آخرین و پایین ترین مدلشه، وایسنس که آف باشه. اینجا رندر اسکیل رو برای سیستم های ضعیف بذارید بین 80 تا 90. کار کنید. بعد دوبار بازی کردن اگه افت FPS مثلا بعضیا 30 میگیرن داخل بازی، بعضیا 40 میگیرن، بعضیا 50 میگیرن. اینجا میتونید اینو بذارید روی آن، چون تا 60 به زور میکشه، میتونید بذارید روی آن. عموما بین مثلا 45 تا 55 بالا و پایین میکنه، سیستم مشکل نداره. اینو بذارید روی آن، روی آف، ببخشید کلا فریم ریتتون لیمیت نداشته باشه. بعد اینو میذارید روی 60 دیگه، روی 55 48 45 اینو بالا پایین میکنه، هیچ مشکل ندارید، ولش کنید. ولی اگر دیدید مثلا میاد روی 60 64 60 55 خیلی بالا پایین دارید که میزنه قد 60 میره بالاتر میاد پایینتر، آنش کنید، بذاریدش روی 60 که دیگه راحت برای خودتون کاروبارتون رو انجام بدید. و این روی 60 باشه دیگه، میاد روی 60 لیمیت میشه دیگه، یه مقدار بهینه میشه. رندر اسکیل هم اگه گرافیک یه مقدار براتون مهم نیست و میخواید عموم اصل بازی رو با FPS بالا بزنید با کیل براتون مهمه، تا مثلا این شاین ماینیا، میتونید اینو برید روی 85 89 90 92 93 بالا و پایینش کنید بین هر دست که مشکل نداشته باشه. و اینم باید بهتون بگم، تنظیمات رو اعمال میکنید، ریست میکنید بازیو، از بازی میایید بیرون دوباره میایید داخل بازی که اعمال بشن. اینو حتما حواستون باشه. برای سیستم‌های ضعیف این میاد روی لو، میتونید اینا رو همه بذارید روی لو. گرافیک خوبی بهتون نمیده، FPS چا بالایی هم بهتون بده، ولی من یه تریک بهتون میگم. اینو بیارید روی مدیوم تکسچرتون یا روی های، اگه حالا یه مقدار ضعیف رو به بالا دارید سیستم، بعد افکتاتون رو بیارید پایین، اینو بیارید روی لا و آنتی الایزینگ رو هم آف کنید. اگه انویدیایی دارید ولی مثلا سیستم میان رده رو به پایینی دارید، حالا ضعیف رو به بالا دارید که این دوتا انویدیا رو میکشه، میاریدش روی آن و بوست. جریان چیه؟ موقعی که آف فقط هیچ انویدیا هیچ کاری نمیکنه براتون، هیچ بهینه سازی رو بازی نمیکنه. موقعی که میاییدش روی آن، حالا اینجا هم خودش نوشته اپتیمایز میکنه، تأخیر رو داخل بازیتون، گرافیک رو میبره بالاتر، چند تا میندازه رو گرافیکتون. اگر بوست داشتید و گرافیکتون دماش خیلی بالا نرفت، مثلا صفن بود، حالا پایین بود صفن، یا بالای دوفنی بود گرافیکتون، مثلا 2060 دوفنی بود یا 2060 سوپر صفنی بود، حالا فکر کنم یا 3060 صفنی بود ولی یه مقدار قدرت پایینی داشت، اینو میذارید روی آن و بوست. چی کار میکنه؟ البته سی پی یو تون هم باید یه مقدار کشش بالایی داشته باشه، کشش میان رده ای داشته باشه یا رو به بالا. موقعی که آن میذارید میاد گرافیک بهینش میکنه، دماش یه مقدار میره بالاتر، بهتون FPS میده. ولی اگه دما خیلی بره بالاتر اذیت میکنه. آنش که میکنید با بوست، اینجا سی پی یو میاد پشتیبانی میکنه. هر لحظه ای که گرافیک کم میاره در آن ثانیه سی پی یو براتون جبرانش میکنه، ولی دما سی پی یو تون هم میره بالا. پس باید تهویه خوبی داشته باشید. اینا چیزای سخت افزاری هستن که باید سیستمتون داشته باشید جلو چشتون که میبینید که بتونید اینا رو بذارید، وگرنه بازی خیلی اذیتتون میکنه. DLSS هم کلا آف کنید اینجا، چون شما برای DLSS سیستم قوی یا میان رده رو به بالای میخواید که GeForce RTX باشه، 3060 RTX باشه، نه مثلا 1050 GTX باشه. حالا اینجا هم خودش نوشته. اینا کل تنظیماتی هستند که داخل این بازی میتونید داشته باشید و به بهترین نحو میتونید اجراش کنید. تنظیمات شاید چیزای دیگه هم داشته باشه، حالا داخل ویدیو بعدی بهتون میگم. و اینکه بهترین مودی که میتونید بزنید، اینا یه سری تنظیمات هم هستن که
این بالا یا پایین لینکشو براتون میذارم، میتونید برید ببینید که چجوری خارج از بازی سری تنظیمات روی سیستمتون انجام بدید که بتونید بهترین و بالاترین FPS رو با تنظیماتی که داخل خود ویندوزتون انجام میدید اونجا راحت تر داشته باشید. این از این ویدیوش هم داخل پلیلیستمون هست، برید داخل پلیلیست چنلمون، اونجا بخش سیستم و لانچرها ویدیوشو گذاشتیم که چجوری FPS بالاتری بگیرید. پس حمایت بکنید. شاد و پیروز باشید. آدیوس.